کرده. اینجا که خیابون هفتم نداره. چه میدونم، همه رو دیدم که شان رد کردین. خب چرا درست نگاه نمی کنی؟ به همین چه. ببخشید داداش، اینجا هفتم نره؟ همینه دیگه. که شقایق نمیشته سر کوچه. خب که چی؟ بفرم. هیچی آقا، بفرم. بفرم. ببخشید. چه خبرتون اینقدر در میزنی؟ سلام. آقا سواری ببخشید، توپم افتاد تو حیاط. توپتون اینه؟ بله. هیچ میدونی چند نومی باره این توپو میندازین تو حیاط ما؟ آقا یه قول میدین دیگه توپو ننشین تو حیاط. صد دفعه از این قولا دادی، این دفعه قولتون قوله؟ بله. بیا اینم توپتون. راستی تا یادم نرفته، توپتون بادش یه کمی زیاده، میخوره به شیشه همسایه‌ها، کار دستتون میده. اجازه بدید من کمکتون کنم. آقا نباشه. اینا توپتون، برید پی کارتون. یه دفعه دیگه این برا پیداتون بشه، لیدم دارو تعدیب ببرتون. بچه پر روها خجالت نمی کشن، مسخره بازی داره بردن. آقای صابری؟ فریدون صابری. بله، فرمایشتون. بگو تا بگو. ما میخواستیم که ببین آقای محترم، اگه بابا ننه اون بچه ها هستین، بهتره برید رد کارتون، وگرنه زنگ میزنه پلیس، از همه تون شکایت میکنه. پلیس؟ نه، ما واسه یه کار دیگه مزاحمتون شدیم. ببینم شما همون خانومی نیستی یک دور پیش اومده بودی مغازه؟ بابا آفر. حافظه، حافظه. خودم هم اومده بودم واسه اجاره کردن بلنگو. خب حالا برای چی اومدین اینجا؟ آدرستون رو همکارتون بهمون داد، گفتش که یعنی آدرس داد، بعد ما اومدیم همون بلنگوها رو اجاره کنیم. بله. نه خیر آقا، فعلا چیزی اجاره نمیدیم. مغازه تا اطلاع ثانوی پلومپه. چیه؟ پلومپه. پلومپه. پلومبه. پلومپه درست. پلومبه. پلومبه. یعنی بسته است. خانومم مهرشو گذاشته اجرا. اینجوری که نمیشه. یعنی چی اینجوری نمیشه؟ اینطوری که مغازه پلومب باشه، بسته باشه، همینطور افتاده باشه اونجا. بالاخره باید باز شه. خیلی هم خوب میشه. خانومم گذاشته رفته. فکر کرده من کم میارم. فکر کرده میرم عذرخواهی میکنم. فکر میکنه میره من التماسشو میکنم، ولی کور خونده، هنو من رو نشتاخته. من از اون آدماش نیستم. قهر کرده رفته خونه ننه. آخه خوخه، حالا خوبیت نداره که تو این سن و سال با هم دیگه رج کنی ها؟ بله خیلی هم خوبیت داره. من کم نمیارم. فکر کرده من میرم از اون زبون نفهم اسکایی میکنم. حالا میبینه. دوست خوب من فردین، خوبیت نداره آدم پشت سر زنش جلو چهار تا غریبه این حرفا رو بزنه. بله. سه تا بله. حالا اولا فوری خاله خانباجی نشو. فردی کیه؟ فریدون صابری. دوم از اون به تو چه مربوطه؟ زن خودمه، هر جوری دلم بخواد راجبش حرف میزنم. تو رو زننه. بله چشم، ببخشید. شما هم اگه بلنگوها رو میخواید برید از همون همسایه نامردی که آدرس منو داده بگیرید. آقای صابری. فریدی؟ آقا صابری. عزیزم فریدون. آقا صابری دقیقه در واکن. بریم بلش. آخه فریدی؟ بله فریدی. ببینم حالا این بلنگوها چرا اینقدر براتون مهم شده؟ برای چی میخواینشون؟ واسه عروسی. جدی؟ خب چرا اینو از اول نمیگی؟ مبارکه، تبریک میگم. حالا داماد کدومتون؟ منم. من. خاک بر سرت. ها؟ عرض کردم خاک بر سرت. ها. عزیز من، زنا همشون مثل همن. نگاه به این چهره مظلومشون نکن، خودشونو به موشمردگی و این حرفا میزنن. از اون مارموزی ها خرشون که از پل بگذره با دماغ و روزگار مردا در میارن، پوستتو قلفتی میکنن. جان من. بله. شما زن داری؟ من نخیر مجرد هستم. ها باری کلا، نگاهش کن. باری کلا چقدر با نشاطه، آدم حال میکنه نگاهش میکنه. آفرین، ادامه بده. جون تو بردو در رو. آقای فریدی، من خیلی دلم میخواست عاشق بشم، ولی الان حول برم داشته با این حرفا. اینجا رو اینجا رو اینجا رو میزنم برات. اخ ببخشید تلفن دیگه.
اینم مصر عمنده. تورج اراد بفرمایید. به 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 آقا اراده، خیلی مخلصی. قربونت برم. چاکرم. من داشتم بدن کار میکردم. آره آره، فدات شم. نقشش چی هست؟ از اول مرده یا مردنشو میبینی؟ باشه باشه، قاچق چیکنی؟ جاسوسه، جاسوس خوبه، ایوال ایوال، جاسوس خوبه. خب فیلم نامه رو برام بفرست که نقشو تحلیل کنم. آره، فیلم نامه نیست؟ خب باشه، چیز کن دیگه. تورج آدرس رو اسمس کن. تورج سوپرستا جان، اگه نمیبینی دستم بنده. باشه دست بنده. سرویس هم نداری؟ باشه سرویس هم نداری، خودم میام. قربونت، خدافظ. همین چی مرتب و ابو بهادر خانم که در حال آرایش و سرخ و سفید هم که شده، غلط نکنم حواسی تجدید براش به سرت زده. نه بابا این خبرا نیست. ها ما رو نمیخوای خبر کنی داش گلم؟ سلام داشای گلم، خوبا؟ هندونه براتون آوردم، هندونه قرمز شیرینه. دستو شما داره نکنم. زنده باشین. راستی داود زی داشه گلم، یه انبار سراغ نری دو سه روز به اون کرایه بده. یه مقدار جنس پشت این وانته داره خاک میخوره، میترسم لو بره. یه دو سه روزم که اون کرایه بده ردش میکنم میره میرفوشمش. انبار سراغ نری داری؟ نداری؟ گرفتم بایزه داشته گلم. من میگم دیگه بیفایده است، باید همین امشب جمع کنیم فرار کنیم دریم بریم. بابا این فریدون آشتی بکن نیست. آره گلم، آدم باید منطقی باشه دیگه. این سانک اگه قرار بود تا الان پیدا بشه پیدا شده بود، وقتی پیدا نشده لابد قرار نیست پیدا بشه. من خیلی فکر کردم، راه دیگه‌ای به ذهنم نرسید. بابا قبول کنیم دیگه، کاری هم از دست کسی بر نمیاد. ممنونم که تاییدم کردی. پس خواهر گلم، باید جمع کنیم بریم، چون اگه مهندس پیدامون کنه دقلمون رو میارن. بابا فرار کنیم، مهندس زنده نمیذاره ما رو. حالا شاید به چند تا انگشتم راضی شد. چی میگی؟ چند تا انگشت فوقش مال 20 میلیون جنسه، نه 20 میلیون. خواهر گلم خیلی سخته آدم همه گذشته و زندگیشو ول کنه، به امان خدا معلوم نیست میره کجا. تازه شانس بیاریم بتونیم ول کنیم فرار کنیم، قبل فرار قتل عاممون نکنه مهندس. بس دیگه بابا بس، هرچی من میگم دوتا بدتنشو میذاره روش. میمینه یه ذره امیدواری بدی؟ بس چی امیدواری بدم؟ بس چی امیدواری بدم؟ تو بی خود کردی رفتی سمت مواد. به به به، الان دقیقا وقت درس اخلاقه. اخلاق در حیطه خانواده. زن چنده؟ بچه ها بشینیم، بچه ها بشین، خانه فریبا میخواد برامون صحبت کنه. نه که اون موقع که وقتش بود حرف تو سرت میرفت. خیلی خب بس دیگه، تمومش کنیم. میگم بریم یه جوری باشون صحبت کنیم، آشتیشون بدیم. چی رو آشتیشون بدیم؟ ندیدی شوهر میخواد سر به تن زنش نباشه؟ زنش شاید مثل خودش نباشه. میریم صحبت میکنیم باشون دیگه. زنش از کجا پیدا کنیم؟ ها نشدی گفته قهر کرد خون مادرش؟ اون آقا فریدونی هم که من میشناسم عمرن آدرس خون مادر زنشو به من بده با اون صدایی نکرنش. نمیدونم. داریوش رو پیداش کنیم ما رو صاف میبره خونه مادر بزرگش. حراس میگه. حالا داریوش از کجا پیدا کنی؟ اونو دیگه نمیدونم، هر جا میرسی میخوره به بنبست. من همین الان خیلی فکر کردم. من کارت دیجی داریوش رو دارم، آدرس استادیومش هم روشن. جونه در دینه زودتر بگو دیگه. استادیوم نه استودیو، بی سواد. منم همونو گفتم. گفتم رو گفت؟ گفتی استادیوم. نه خیلی گفتم استادیوش. بسه بریم استادیوم. بریم استادیوم. استادیوم. استادیوش. استادیوش. سلام آقا داریوش. سلام، شما اینجا چیکار میکنی؟ یه دقیقه باید کار داشتم. خب دوستان خیلی خوبم، خیلی خیلی به استودیو فریاد سکوت خوش اومدید. میدونین اینجا در واقع جاییه که موسیقی این مرز عمومی یه جورایی خودش رو مدیون این میدونه. میدونید در واقع خفن‌ترین استودیوی موسیقی مرز عمومی که من خودم به شخص تأسیسش کردم، حتی به کمک دوستان
تامی خسری که یادتون میاد دیدیمش توی با. ایشون هم که کامران هستن، کامی بوزینه، بهترین تنظیم کننده موسیقی این مرزا بون. کامی استر ای فایف بوزینه؟ آره فامیلیتون بوزینه است؟ من به فامیلی اعتقادی ندارم، من یه جوان چارچوب شکنم، کلم با پدیده‌های جبری قد علم میکنم و فامیلی من خودم انتخاب میکنم. آه بعد شما بوزینه را انتخاب کردی؟ آره چطور مگه؟ کامان همین درسته، بوزینه خیلی هم خوبه. میگه دیجه دارش میگه پاشو جوونه قفازه بعد نده، یکم طاقه بیار اون فازه تو بیاره بیار پس بده، نذار جبر زمونه تو رو تسلیم کنه، خفنونی نیست که به راحتی تسلیم شدش. ببخشید یه لحظه، من البته جسارت میکنم شما دیگه استادید و اینها، ولی این چیزی که الان خوندید نه قافیه داشت نه ردیف با. آفرین به نکته خوبی اشاره کردی، من دقیقا لایک میکنم، یعنی پسندیدم. قافیه هم جبره، مثل وزنه، مثل اسمه، تولده، مثل مرگه، باید تمام این چارچوبا رو شکست. ای فای شرمنده، اون وقت شما هر جا میرین خودتون رو بوزینه معرفی میکنین؟ آره یعنی میشه شما رو آقای بوزینه هم صدا کرد؟ آره معمولاً واسه جای رسمیه، ولی خب اینجا خودمونیم، راحت باشین. شما همون بوزینه راحت باشین؟ آره رسمی نیستش که فضا اینجا، نه اینجا همون بوزینه. بابو جان ما مثل اینکه برای یه سری حرفای جدی اومدیم اینجا، اجازه میفرمایین؟ ببین آقا داریوش، ما اومدیم اینجا راجبه اون مراسم عروسی که خدمتتون عرض کرده بودیم. مراسم عروسی؟ بابا مراسم عروسی که رلست، میدونی تمام مراسم عروسی هزینه هاش همه پای منه، مهمون خودم، میخوام پکیج شماره یکم و با تنظیم بوزینه با صدای خودم براتون جمع کنم. اصلا درد نکنه، یعنی راضی به زحمت نیستی؟ چه زحمتی؟ شما فکر کنید من زحمتین؟ شما دیجه داریوش الان نشناختین، داریوش امپیتیری مرام سرش میشه، معرفت سرش میشه، میدونی شما این همه برای من زحمت کشیدین، دنبال سند برای من بودی، من محال یادم بره. میدونی دیجه داریوش اخلاقش یه جوری که اگه یه نفر یه روز یه دونه نخود براش رو کنه یه دونه کاسه بونشن میذاره براش شده. چیزه حالا اون که وظیفه‌مون بود خواهش. ببخشید من همین الان خیلی فکر کردم، یه سوال خیلی خوبی به ذهنم رسید، میخواستم ببینم شما چه چیزی رو مد نظر قرار دادید که بوزینه رو برای خودتون انتخاب کنید؟ ظاهرش، دماغش، شکلش؟ دابو جان اجازه میدیم ما صحبت کنیم؟ بس دیگه بگم بس، چه خبرته؟ ببین قضیه برام مهم شد. ببین ببخشید ما رفتیم در مغازه شوهر خالت واسه لوازم، ولی پلم شده. پلم شده بود؟ پلم شده بود که شده بود، به من چه ربطی؟ لوازم دیگه. لوازم نه، شما نگران لوازم نمیخواد باشی، اون دیگه من خودم رداشو اینجا دیگه تعیین کنم، نگران نباشید. یعنی چه نمیخوای بپرسی چرا پلم بود؟ ولی پرسیدن نره دیگه، میدونی احتمالا قضیه اینجوری که باز خاله ای من یه اخلاقای خاصی داره، این میره همش ارسری از شوهر خاله من شکایت میکنه، مهرشو میذاره اجرا، اونا میرن مغازه رو پلم میکنن، یعنی هی فک پلم پلم فک پلم، این همینجوری هست. نگران نباشیم، خاله و شوهر خالت با هم دعواشون شده، ما نگران نباشیم. شوهر خاله و خاله منن، من باید نگران باشم که منم نیستم. بس که سیب زمینی هستی، من خالم یه شب خواب دیده بود که با شوهر خالم دعوا کرده، برای من تعریف کرد، من خواب و خوراک افتاده بودم. چی داری میگی تو؟ همجوری نشسته تق و توق کفتست میزنیم به هم؟ خب چیکار کنی؟ خب اگه دوست داشته باشی میتونیم کمکت کنیم که بریم با هم آشتیشون بدیم. بابا من آشتی بدم؟ من شما به من چه ربطی؟ من چرا باید آشتی بدم؟ به منم ربطی نداره. های فایف. خوش میگه به من چه؟ من دلم واسه خاله و شوهر خاله این مثل سیر و سرکه داره میجوشه. اون وقتی یعنی تو نگران نیستی؟ نه نگران نیستم. نگران چی باشه؟ منم نیستم. چه اتفاقی افتاد؟ این همه قتلای زن و شوهری تو حوادث کشکه؟ دقیقاً. ببین پس بعد یه اتفاقی واسه خالت و شوهر خالت بیفته بعد پشیمون میشی میگه چرا هیچ کاری نکردم، دست رو دست گذاشتم. آقا به جان خودت، به جان همین بوزینه، من یه رفیقی داشتم اخلاق گندش دقیقاً این خودت بود، خاله و شوهر خالش دعوا میکردن، نمیگفت پمان چون من چرا نگران باشم؟ های کمان تخ الان میدین چی شده؟ خاله سینه قبرستونه، شوهر خاله یه تیکه گوشته کنار بیمارستان. واقعا؟ بله واقعا، به جان بوزینه. خب حالا اگه واقعا دوست داری ما میتونیم کمکت کنیم، بریم پیششون باشون صحبت کنیم که آشتی کنن. بله من که حرفی ندارم، ولی خب پس این جریان عروسیتون چی میشه؟ بابا گور بابای عروسی، آشتی مهمتره؟ البته عروسی هم مهمه، اول آشتی بعد عروسی. میدونید الان اینجا یه سوالی برای من پیش اومد، ببخشید اگه جسارت نباشه، میدونی من فکر کنم که یعنی
آخه شما چرا دارین این کار رو میکنین؟ یعنی اول میاین میخواین برای من سند بذارین، بعد از این بر اومدین خاله و شوهر خاله منو میخواین آشتی بدین، آخه برای چی؟ میخواییم یه سر و سامونی به زندگی خانوادگیت بدیم، شدیم آدم بد؟ نداشت خوبه، من قصد جسارت ندارم، من فقط میگم که خب میدونی آخه یکم عجیبه، کدوم آدمی زندگیشو ول میکنه میفته دنبال کار مردم، ای بخواد مشکلات مردم رو بوری حل کنه. ببین در مورد این من میتونم به توضیح بدم، یعنی چطور بگم، سعی ما بر اینه که یعنی ما بله پیروه حرفای دوست خوبم ناصر جون باید بگم که بله دقیقاً ما ببین بگو دیگه ما یه انجیو هستیم. ها انجیو؟ آره دیگه بابا، یه چیزی مثل انجمن حمایت از حیوانات. ها انجمن حمایت از حیوانات؟ انسانیش، کاملا انسانی. نه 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 ببینید اجازه بدید من توضیح بدم. ببین چیزه، ما راه میفتیم تو خیابونا، خب زن و شوهر رو کمک میکنیم دیگه ها، بعد چیزه ده اونا رو آشتی میدیم، مشکلاتشون رو حل میکنیم، بعد این زندانیایی که به خاطر وضعیت مالیشون توی زندون هستن پول جمع میکنیم میبریم بهشون میدیم، کمکش آزادشون میکنیم. از این کارا دیگه بله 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 دقیقا، تابستون رو آب حوض خالی میکنیم، زمستون رو برفای مردم رو پارو میکنیم، در بهار در دشت ها قدم میزنیم اگر کسی رد و برق زد. البته این چیزایی که داوود عزیز دوستم داره میگه اصلا در اولویت نیستن. بابا دمتون دمادم، من میدونستم اینقدر آدم های نیک و پاکی هستین، اینقدر خفید بیدرنگ برای توی یه ترانه میسرودم که الان میسرودم. نه بیدرنگ، دست نگهدار، دست نگهدار، الان وقت این کارا نیست. آه نسرویم الان نمیسرویم، بریم پس باشیم بریم. کامی بوزینه برای میدمه بوزینه دارم برای تنگ میشه. اوکی گود بای. بابا واسه دو دقیقه دیگه ماشین گفت کردن نداره که داداش گفتم دو دقیقه کجا بود، شما نگاهت به خودت نره، اینقدر آدم خوبی هستی. ممنونم. اینجا سر بگردین و برگردی سه سوت ماشین رو زدن. آقا فعلا کارهای واجب تر داریم، بفرمایید. بریم آقا بریم. به خود نگاش آخر شب یه لحظه یه لحظه من فقط خواستم یه نکته گوش زد کنم، ما الان رفتیم تو فقط خواهشن این خاله من چون یه مقداری اخلاقش یعنی تریپای آدم خاصه میدونی، یعنی رفتیم تو سعی کنید که هیچکی به جز من صحبت نکنه چون ممکنه این یه دفعه ممکنه چی؟ نه منظورم این که این یه مقدار چون به هر حال اخلاقش خاصه. به این بگو، به این تا یه غریبه میبینه همه چی خراب میکنه لو میده. خیلی خوب آقا میدونم داداش گلم، من به همه دارم میگم، به شما هم دارم میگم. آقا جون بریم. بریم آقا بریم. صدای خالمه. عزیز دلم، مگه شما قرار نبود دیگه توپتون اینجا نیفته؟ ببخشید یه خاله حواسم رو تکرار. بله راست. اخلاق این خالت بهتره شوهر خالتو. پس قول میدین که دیگه تکرار نشه. یعنی یه مقدار خاصه. آفرین. خیلی خوب. پس قول دادینا. ببینم توپتون اینه؟ بله. فکر نمی کنین یکم بادش زیاده؟ نه خوبه خوبه. خودتونو ناراحت میکنه، قربونتون برم الهیا. بذاری من براتون بادشو تنظیم کنم. خاله خاله نه خاله بدش کن خاله اشکار خاله نه خاله نه خاله خاله زهر مار بری کنشی دیگه پیلیاتو نشه دیگه پیلیاتو نشه. سلام خاله. بفرمایید دهنتون شیرین کنید. چه مادر بزرگ مرتبی. خواهش می‌کنم چشم واسه بفرمایید. خواهش می‌کنم. گفتی اینا چی چیه؟ NGO چیو؟ در حقیقت به سازمان‌های غیر دولتی میگن NGO، یه جور ارگان‌های خودگردان. ببینید در واقع این دوستان خوبم کارشون اینه که همین جوری هی رد میشن و به صورت تقریبا شده مشکلات مردم رو حل میکنن. بله. میخوان از من پول بگیرن؟ من پول مفت ندارم به کسی بدم. خاله بابا مفتیه همین جوری.
ببینید کار سازمان‌های غیر دولتی مثل ما اینه که کسایی که به کمک احتیاج داشته باشن ما بهشون کمک میکنیم. بله بله. واسه چی اومدین اینجا؟ اینجا کسی به کمک شما احتیاج نداره. ای بابا خاله شما کمک ابو فریدون. من به کمک اینا چه احتیاجی دارم؟ من یعنی ببخشید ما اصلا قصد جسارت نداریم، ما فقط می‌خواستیم که ببینید در می‌بینید اجازه بدیم در واقع ما به کسایی که مشکل دارن کمک می‌کنیم. چی؟ یعنی من مشکل دارم؟ یعنی به نظر شما مردم مشکل داریم؟ ببینم تو بهشون چیزی گفته گفتی من مشکل دارم؟ نه خاله، به نظر شما من مشکل دارم؟ من غلط کردم. تو چی؟ تا چی میگی؟ نه ما اصلا قصد جسارت نداریم، ما فقط میخواستیم که اصلا ما کی هستیم که بگیم کی مشکل داره کی مشکل نداره؟ بله به ما چه؟ خالم خواست اخلاقش رو بگویید باشه خاله، بفرمایید خواهش میکنم بشینید مسلمت همی زلش کنیم بفرمایید. بله خواست باشه خب یه میدونید در واقع خاله اصولا این دوستای خوب من که الان اینجا هستن آدم بسیار خوب و پاکی هستن، کلا اصلا خوراکشون کارهای مثبت و ثواب. اتفاقا دیروزم خیلی زحمت کشیدن، میخواستم برای من سند بزنن کلانتری ما رو در بیارن. ممنونم. واسه چی کلانتری؟ واسه هنرم، واسه آرمانهام، واسه اینکه صدای من صدای یک نسل جوون، فریادم سکوت یه صدا. ولکن بابا بیخیال شو برو سر اصل مطلب. باشه خیلی خوب، ببین خاله من میرم سر اصل مطلب. ببین این دوستای خوبم اما موقعی که فهمیدن شما و فریدون زدین به تیپ و تاپ هم یه پا نشستن که شما رو آشتی بدن. بله اومدن منو با فریدون آشتی بدن؟ بله واسه چی؟ اصلا که حیفه دیگه، آخه درسته شما بعد از این همه سال زندگی مشترک با هم قهر کنی؟ بله درسته. نه چیچی رو حق با شما باید الگوی ما جوونه باشید، ما گذشت و فداکاری رو باید از کی یاد بگیریم؟ باید از شما یاد بگیریم. بله پیروه این دوست خوبم به نکته خیلی ظریفی اشاره کردن. ما بایستی که الگوی نسل ما باشین شما ها، ما باید به شما خیلی احترام به بزرگتر رو یاد بگیریم. اینی که الان من گفتم، حالا الان من پیرامونه پیروه حرف تو یه تاکیداتی کردم شدم آدم بد؟ خیلی خوب. حالا به هر حال شوهر شما هم بیان احتمالا یه اشتباهی کرده دیگه، شما که نباید به خاطر یه اشتباه کوچیک زندگیتون رو وهم بگیرید. اشتباه کوچیک؟ شما میدونین این فریدون ذلیل مرده چی به سر من آورده؟ چقدر با من لشبازی کرده؟ بله. دیگه رسونده به اینجام. بله به جونه یه دونه دخترم هیچ وقت نمیبخشمش. بشین دخترم، اینقدر قصه نخور. چقدر تو سختی میکشی. چه مادر بزرگ مهربون و مؤدبی داری. خب مادر جون اینا که نمیفهمن که 40 ساله دارم بهش میگم هر وقت میگه تو دستشویی با اون دمپایی های وامونده نیا رو فرش 20 صاحب. اگه به خرجش میره یه دفعه آدم اشتباه میکنه، دو دفعه اشتباه میکنه، 40 ساله روزی 3 بار تکرار میکنه. خیلی چندشه. خیلی خوب، حالا درسته که کار خوبی نمیکنم ولی دیگه آدم به خاطر یه دونه کار دیگه یه کار 40 ساله دارم بهش میگم سیبیلای وامونده تو سینگ ظرفشویی کوتاه نکن. ای نگو 100 دفعه گفتم ناخونای پاتو سر سفره کوتاه نکن. میگم موقعی که این کیسه زباله رو برمیداری آبشو اینجوری نذار چک چک بچکی رو فرشای وامونده. میگم وقتی میری حموم آب بگیر، وقتی میای بیرون حمومو یه بشور. گوش نمیکن. تربیت این دیگه کیه؟ حس نخور مادر، تازه میفهمم از دست اون فریدون ذلیل شده چی میکشه. چه مادر بزرگ مهربون و مؤدبی داری. آخه من یه مشکل که ندارم، 100 تا مشکل دارم. گوشای واموندهشم که کره، هر وقت میخوام باش حرف بزنم سمنکاشو در میاره، مخصوصا که حرفای منو نکنه. این دیگه مردم آزاریه دیگه. این دیگه مردم آزاریه دیگه. تو خودتون کنترل کن مادر، اصلا همینجا پیش خودم بمون. بله به نظر منم حق داره. بله حق داره. یارو خیلی کارای بدی داره میکنه. البته ما با خودشون صحبت کردیم، با خود فریدون خان، و ایشون به شدت اظهار پشیمانی کردن، خیلی پشیمونن از این کارایی که شما فرمودید. واقعا؟ صبر کن ببینم مادر، خودش گفت که پشیمونه؟
نه خودشون که نگفتن، شاید روشون نمیشد که بگن، ولی ما موج ندامت و پشیمونی رو تو این چشاش میدیدیم که چه موجی میزد. مگه نه؟ بله راست میگه. پیرو صحبت‌های دوست خوب و مهربانم ناصر جان به نکته ظریفی اشاره کردن. یه بغض غریبی اون ته نگاهش بود. وقتی اسم شما رو می آورد صداش می لرزید، مینو مینو اینجوری می گفت. به جونه یه دونه دخترم، اگه من این چرت و پرت های شما رو باور کنم، شما فکر می کنی من هیچ حالیم نیست؟ این چرت و پرت های شما رو قبول می کنم؟ دوست خوبه من MP3 یه چیزی بگو. خیلی خوب، حالا خودم یه چیزی میگم، ولی خب چی بگم؟ بذارین داره میاد، گوش کنید خاله، خاله گوش کن. پشیمونم اگه یه روز تو رو جدی دارم، پشیمونم اگه تو چشات اش میکاشتم، بور مردونم به مجازه نمیده که حرف بزنم. خاله تو چشام نیا کن، بمون زنم. الهی خاله قربون اون شعرات بره که سنگ و آب میکنه. میدونم خاله. باشه خاله، چشم. یعنی بخشیدی نشون؟ وا من نیدی چی خون؟ من تو احساس نداری؟ با این شعر واقعا؟ آخه این که یه خورده من فکر میکنم که آقای فریدون خانم باید خیلی خیلی سپاسگزار باشن از اینکه شما ایشونو بخشیدید. بعد دیگه با خیال راحت میتونی بری سر خونه زندگیتون. حالا اگه شکایتتونم پس بگیرید، برای ایشون درس عبرت خیلی بزرگی خواهد بود که دیگه از این کارا نکنن. پیرامون پرو صحبت‌های دوست و خوب و عزیز و مهربانم ناصر جون، باید دوباره تاکید کنم خدمتتون که تازه دختر یکی یه دونه‌تونم خیلی خوشحال میشه. بله. چی گفتی؟ من غلط کردم. دخترم؟ فقط چند بار شنیدم که شما به جونش قسم خوردی. شکوفه دلم. قصه نخور دخترم. مادر چجوری میتونم قصه نخورم؟ یک ساله که دخترم رو ندیدم، نوه گلم رو بغل نکردم. آخه ایران نیستن؟ کاش ایران نبودن. دلم از این میسوزه که ایرانن و نمیتونم ببینمشون. آخه خب برای چی نمیتونید ببینیدشون؟ واسه اینکه این فریدون ذلیل مرده اینقدر باهاشون لج و لج بازی کرد، دامادم و دخترم و فراری داد. ای بابا، حالا اشکالی نداره که با هم آشتی میکنین دوباره دور هم، همه خوب و خوش. اصلا میدونی چیه؟ حالا چه همچی شد یه شرط دارم، میریم به فریدون میگیم تا دخترم رو به هم بر نگردونه هیچ وقت نمیبخشمش. آخه نداره. همینی که گفتم، یا دخترم یا هیچی. این خالت یکم زیادی رفتارش خاص نیست؟ خیلی رفتارش مخصوصه. خاصه رفتارش، خیلی خاصه. مخصوصه. یه مقدار به خصوصه. میگم خاصه دیگه. یه مخصوصه دیگه. بچه ها یه دقیقه سب کنیم، یه کاری بکنه این زودتر بره سر خونه زندگیش. چش، ما همه تلاشمون میکنیم. اون چی که دم هستی؟ نمیدونی از وقتی که اینجا اومده ها سر من خورده، به خدا 10 سال پیرتر شد. حالا نفرمایی شوهرم دخترتونو بالاخره. درست دخترمه، ولی پدر منو در ورده، از صبح تا الان مخ منو میخوره، نمیدونی چه کار میکنه تو این خونه. چش مادر جون، ما همه سعی تلاشمونو میکنیم. وای حالا میفهمم محمود از دست این چی میکشه. خدا به داد محمود برسه. بفرمایید. پیرشی مادر بریم، منم برم تو نفرمایی. چی خدا نمیدونی راجع به دختر شکر حرف نزنی؟ آره؟ من از کجا میدونستم؟ وقتی نمیدونی حرف نزن، باشه حرف نزن. دسته بزن پیده کردی ها؟ بشه چرا دعوا میکنی با هم دیگه؟ انجمن شما به نظر من تمام سعی تلاش خودشو کرده، ولی خب به نتیجه مطلوب نرسیده. ببین شما میتونی سعی تلاشتو بیشتر کنی. او دارم حرف میزنم ها. یعنی چی؟ یعنی دیگه بیخیال چی؟ بهتره به نظر من بیخیال چی؟ چون من خاله‌مو میشناسم، اینجا دخترش نیاد آشتی نمیکنه.
اگه دختر خالتو راضی کنی برگرده اشتی میکنن؟ ها؟ خب اینو دختر خاله هم صحبت کنی؟ چه اشکالی داره؟ اشکالی که نداره، ولی خب این انجمن شما یکم چی افراطی نیستی؟ چه؟ منظورم اینه که گندشو در نیاوردی؟ نه منظورم یه حالته. داوود بریم. نه چرا؟ واسه اینکه دیگه مغزم هنگ کرده، تعطیله، کار نمیکنه. پس حالا باید چیکار کنیم؟ روشن کن بریم مرکز. مرکز؟ برو. چشم. سلام جناب سر. سلام. معطل شدیم. بفرما. ببخشید. این جلسه استراری بود. بازم یه مقدار شیشه بیختن تو بازار. یه تعداد 10-12 نفر از این افرادی که این مواد مصرف کردن تلف شدن. خوشبختانه بچه‌ها رد آشپزخونه‌شون رو زدن، به زودی دستگیرشون میکنن. خدا رو شکر. برنامه عملیاتی تو چی شد؟ جناب سرنگ، من بابت همین موضوع مزاحمتون شدم. خب بگو. جناب سرنگ تقوی، من سرنخو گم کردم. یعنی چی؟ یعنی اینکه یه عده جدیدی پاشون به این داستان باز شده که هیچ رد و نشونی ازشون نداریم. کیا؟ اجازه بدید الان خدمتتون عرض میکنم. این آقا فریدون صابریه که مغازه صوتی تصویری داره. بجز اینکه همسرش هر ازگاهی به خاطر مهریه ازش شکایت کرده، هیچ سابقه ای ازش نداریم. این آقا داریوش جوانیه که کارش آواز خوندن تو مراسم عروسی و جشن تولده. به جز دستگیری تو این مراسم ها هیچ گونه سابقه بدی دیگه ای ازش نده. این خانم نهال ظریفه که چند شب پیش عروسیش بوده. کارش کاشت ناخونه. به جز درگیری و کتک زدن زنای همسایه هیچ گونه سابقه دیگه ای ازش موجود نیست. این آقا همسر همین خانومه که تو داروخونه کار میکنه. این خانم همسر فریدون صابریه. این خانم محسن مادر همسر فریدون صابریه که به نظر میاد حدود 90 سال سن داشته باشه. نکته جالب توجه اینجاست که هیچ گونه سوء سابقه کیفری از این افراد مشاهده نشده. خب حسد چیه؟ جناب سرنگ دقیقاً نمیدونم، ولی به نظر میاد شبکه باندشون خیلی مخوفتر و پیچیده‌تر از اونیه که در موردش صحبت کرده بودیم. اگر صلاح بدونید و اجازه بدید هر چه زودتر عملیاتو شروع کنیم و همه‌شون رو دستگیر کنیم. بعید نیست اون دکتر معروفی که در موردش صحبت می‌کنیم یکی از این افراد باشه. نه صفا، نباید عجله کرد. ما خیلی وقت و انرژی رو این پرونده گذاشتیم. برعکس اون چیزی که تو میگی، ما باید همچنان 24 ساعته این افراد رو نظر داشته باشیم. بیشتر باید صبر کنیم. چشم بابا.